زنان نیز همانند مردان حق دارند در سرنوشت خود و میهنشان شریک باشند. بیبی مریم بختیاری. توی این ویدیو قرار سرگذشت یکی از قوی‌ترین و شجاع‌ترین زنان تاریخ ایران رو روایت کنیم. با ما همراه باشید. بیبی مریم بختیاری متولد سال 1253 هستند و در منطقه بختیاری به دنیا اومدن و ایشون لور بختیاری هستند. خانواده بیبی مریم یکی از بانفوذترین خانواده ها تو دوره قاجار بودن. پدر ایشون حسین قلی خان یکی از خانهای ایل بختیاری بودن و برادران ایشون جزو رهبران انقلاب مشروطه بودن و کلا بیبی مریم توی یه خانواده بانفوذ به دنیا میان و در کل خانزاده بودن. بیبی مریم در کنار خانواده‌اش زندگی خوبی داشته، اما زندگی همیشه اونجوری که ما می‌خوایم پیش نمیره. وقتی که بیبی مریم فقط 9 سالش بوده، پدر ایشون فوت میکنن. پدر ایشون به دستور پسر ناصرالدین شاه به قتل میرسن در واقع و همین باعث میشه که بیبی مریم توی 9 سالگی پدرش رو از دست بده. بیبی مریم در دوره‌ای میزیسته که زنان حق تحصیل نداشتن، حق اینکه سواد داشته باشن نداشتن، حق اینکه توی کارهای اجتماعی مشارکت داشته باشن نداشتن، حق اینکه بیرون کار کنن نداشتن و کلی حق دیگه‌ای که از زنان گرفته شده بود. تو اون دوره بیبی مریم علاوه بر اینکه سواد داشت، کتاب مطالعه می‌کرد، زنی روشنفکر بود و حتی کتاب می‌نوشت. علاوه بر اینها تیراندازی، سوارکاری و کلی فنون رزمی هم بلد بوده. بیبی مریم از انقلاب مشروطه حمایت میکرد. همینطور که بهتون گفته بودم، برادران ایشون هم جزو رهبران انقلاب مشروطه بودن و خب خود بیبی مریم هم از این انقلاب حمایت میکرده. تو دوره انقلاب مشروطه بیبی مریم به هواداری از حقوق زنان برخاستن و تلاش خودشون رو کردن تا بتونن اون حقوقی که از زنان گرفته شده بود رو بهشون برگردونن. همینطور که بهتون گفته بودم، بیبی مریم مهارت‌های رزمی مثل تیراندازی، سوارکاری، اردوی نظامی و لشکرداری رو از پدر و برادرانشون آموخته بودن و تمام این مهارت‌هایی که آموخته بودن رو در فتح تهران، فتح اصفهان، جنگ‌های دوره مشروطه و حتی جنگ جهانی اول استفاده کردن. و استفاده ایشون از مهارت‌هاشون به این صورت نبوده که بیان اونا رو به دیگران یاد بدن یا پشت جبهه کمک کنن. نه، ایشون خودشون شخصاً تفنگ دست می‌گرفتن، سوار بر اسب می‌شدن و به دشمن حمله می‌کردن. یکی دیگه از اقدامات بیبی مریم چی بوده؟ ایشون میان ثروتی که خانواده‌شون داشته به همراه قدرت و نفوذ سیاسی که داشتن رو جمع میکنه و از اونها برای تشکیل یک گروه از سواران مبارز بختیاری استفاده میکنه و با این سواران مبارز بختیاری میاد به اشغالگران روس و انگلیسی توی جنگ جهانی اول حمله میکنه. بیبی مریم از معدود زنان زمان خودش بوده که میومده حوادث تاریخی رو مینوشته. اتفاقاتی که براش میافتاده هم مینوشته، خاطره نگاری میکرده. بیبی مریم یک کتاب داره که توی اون خاطرات دوران کودکی و نوجوانیش رو نوشته و علاوه بر اون میتونی اتفاقات و حوادث تاریخی که تا پایان دوره مشروطه رخ داده رو هم ببینی. یه جورایی یه سند تاریخی هم به حساب میاد. ایشون خاطرات خودشون رو به زبان ساده مینوشتن. برای کسایی هم که دوست دارن این کتابو بخرن، باید بگم که اسم کتاب خاطرات سردار مریم هستش. ایشون کتاب خودشون رو اینطوری شروع کردن: به امید خداوند که امیدوارم فرصت بدهد به بنده که یکی زن ایرانی از ایل بختیاری می باشم، روزنامه خاطرات خود را ساده و مختصر بنویسم. در اوایل جنگ جهانی اول، سفیر آلمان به همراه 700 تا افسر آلمانی میان به بیبی مریم پناه میبرن و از اون میخوان که بهش کمک کنه که بتونن جان خودشون رو حفظ کنن. بیبی مریم هم بهشون کمک میکنه. و قبل از اینکه جنگ جهانی تموم بشه، سفیر آلمان به خاطر اینکه تشکر کنه از بیبی مریم به خاطر این کاری که انجام داده، میاد یکی از بالاترین مدال‌های نظامیشون رو برای بیبی مریم میفرستن. بیبی مریم تو سال 1316 دقیقاً 3 سال بعد از اعدام پسرشون علی مراد خان فوت میکنن. اگه میخواید بدونید که چرا علی مراد خان اعدام شدن، باید بهتون بگم که اینجا نمیشه توضیحش داد، خیلی طولانیه و اگه دوست دارید دلیلش رو بدونید تو کامنت ها برام بنویسید که یک ویدیوی جدا کلا در مورد سرگذشت علی مراد خان براتون توضیح بدم. بیبی مریم توی اصفهان فوت میکنن و آرامگاه ایشون تکیه بختیاری ها توی تخت فولاد اصفهان هستش. در مورد زندگی بیبی مریم بختیاری یک سریال تلویزیونی هم ساخته شده به اسم بانوی سردار. من خودم این سریال رو ندیدم، نمیدونم قشنگه یا نه.
شما اگه این سریال رو دیدید خوشحال میشم که نظرتون رو در موردش تو کامنت ها بهمون بگید. این بود زندگی نامه بیبی مریم بختیاری، زنی که برای همیشه نامش توی تاریخ ایران ماندگار شد. اگه از این ویدیو خوشتون اومد میتونید با لایک و کامنت و سابسکرایب از من حمایت کنید. مرسی از اینکه تا اینجای ویدیو همراه هم بودید. خدا نگهدار.